سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع اوبونتو بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور جزیره من بوده که میشه گفت تقریبا همون پادشاهی متحده یا بریتانیاست و محیط‌های میزکار گنوم و یونیتی رو در اختیار ما قرار میده که پیش‌فرضش در واقع همین گنوم هستش و از معماری‌های مختلفی هم از جمله x8664 پشتیبانی میکنه و بر پایه دبیان برای در واقع کسایی که توی لینوکس مبتدی هستن هم توزیع مناسبیه. خب حالا بدون اتلاف وقت بیایید با هم دیگه بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع. خب اینجا من شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی جدید. اینجا میام پرونده ایزوی اوبونتو رو انتخاب میکنم و اینجا به این شکل خودش تشخیص میده. حالا در واقع میره روی حالت نصب آسان که یه خورده مراحل نصبش تفاوت پیدا میکنه. اینجا یه نام میخواد که من مینویسم یوزر، یه نام کاربری میخواد، اونی که این بالا خواسته بود نام کامل بود که من حالا هر دوتاشون رو مینویسم یوزر و یه گذرواژه ساده هم به این شکل وارد و تکرار میکنم و حالا توی این مرحله خودش اسمش رو برای ما نوشته و 20 گیگ فضا هم بهش اختصاص داده و حالا اینجا کافیه که یه سفارشی سازی هم انجام بدیم واسه اینکه یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده‌های بیشتری هم بهش اختصاص بدیم و به این شکل ماشین مجازی خودمون رو میتونیم بسازیم و مثل اینکه بعد از ساخته شدن خودش روشن هم میکنه. بله، به این شکل کافیه که ما فقط تمام صفحه‌اش هم بکنیم. خب حالا میز کارش برای ما بالا اومد، حالا احتمالاً کامل بالا نیومده هنوز و بله ما یک مقدار دیگه هم که اگه منتظر بمونیم نصب کنندش هم برای ما باز خواهد شد. خب اینجا از ما زبان رو میخواد که انتخاب بکنیم که من زبان پارسی رو اینجا انتخاب میکنم، یا البته دقیق‌تر بگم فارسی، چون پارسی هم تاجیکی رو شامل میشه و هم فارسی رو. ما اینجا منظورمون فارسیه و به این شکل بعدی رو میزنیم. علت این که فارسی رو انتخاب کردم هم پشتیبانی خوب گنوم از زبان فارسی و اینجا هم میریم توی مرحله بعدی. خب اینجا هم بازم بعدی رو میزنیم و اینجا از ما میخواد که رایانه خودمون رو، یا بهتر بگیم ماشین مجازی خودمون رو، به تارکده متصل بکنیم، چون که باش میتونیم نرم افزارهای اضافی مد نظرمون رو هم هنگام نصب بارگیری و نصب بکنیم و بهتره که متصل بشید به تارکده واسه نصب اوبونتو. ولی خب من اینجا ترجیح میدم که متصل نشم، چون که میخوام مراحل نصب سریعتر انجام بشه و اینجا بعدی رو میزنیم. حالا نصب کنندش رو میخواد به روز ثانی بکنه که بازم بهتره به روز ثانی بکنید، ولی از اونجایی که در واقع ما میخوایم کارمون سریعتر پیش بره من اینجا پرش رو میزنم و نصب اوبونتو رو انتخاب میکنیم. حالا اینجا دو تا گزینه نصب تعاملی و نصب خودکار رو داره که ما نصب تعاملی رو انتخاب میکنیم و فقط هم میگیم که واجبات رو در حین نصب برای ما نصب بکنه و این چیزای اضافی رو هم بهتره که حتما نصب بکنید شما موقع نصب، ولی خب ما بازم واسه اینکه کارمون سریعتر پیش بره نصب نمی کنیم و بعدی رو میزنیم. حالا اینجا هم همین گزینه پاک کردن دیسک و نصب اوبونتو رو میذاریم که انتخاب شده بمونه. حالا ما یه نام وارد میکنیم، مثلا کاربر، و واسه رایانه هم حالا همین نامو فکر میکنم که بتونیم تکرار، البته نام در واقع انگلیسی میخواد. حالا اینجا الان ما زبانمون رو نمیتونیم تغییر بدیم، به هر حال میتونیم بریم توی تنظیمات، چون اینجا صفحه کلیدمون رو فقط فارسی انتخاب کرده و ما میخوایم در کنار فارسی انگلیسی رو هم داشته باشیم واسه نام کاربری و نام رایانه و گذرواژه و اینجور چیزا، که واسه این کار وارد تنظیمات میشیم و
زبان فارسی رو هم اضافه میکنیم. حالا اگه تنظیمات رو برای ما بیاره به این شکل میریم توی بخش کیبورد منطقاً. حالا این بخش تنظیماتش هنوز فارسی نشده ولی بعد از نصب احتمالاً بشه و اینجا گزینه Add Input Source رو انتخاب میکنیم و اینجا میایم انگلیسی رو انتخاب میکنیم به این شکل و اد رو میزنیم تا بتونیم زبان انگلیسی رو هم داشته باشیم. حالا میتونیم یه نام واسه رایانه انتخاب بکنیم و همچنین یک نام کاربری و یک گذرواژه به این شکل. حالا میگه گذرواژه‌مون ضعیفه که خب در واقع مهمم نیست و بعدی رو میزنیم. اینجا هم که خودش ایران رو انتخاب کرده ما بعدی رو میزنیم بازم و در نهایت اینجا با بازبینی انتخاب هامون نصب رو شروع میکنیم. همچنین با استفاده از این گزینه میتونیم جزئیات بیشتر و کاملتری رو از مراحل نصب ببینیم. خب مثل این که نصب قرار مدت زمان زیادی طول بکشه، واسه همین بعد از نصب میایم و بررسی رو انجام میدیم. من از اینجا نماوا رو برش میزنم و میریم بعد از نصب ببینیم که اوبونتو چجوری است و یه امتحان و بررسی همونطور که خدمتتون عرض کردم روش انجام بدیم. پس بریم واسه بعد از نصب. خب دوستان الان ما اوبونتو رو به طور نصب شده داریم و وارد حساب کاربریمون هم میشیم به این شکل و حالا اگه دقت بکنید مثلا برای نمونه اگه ما بیایم توی بخش تنظیمات شما میبینید که هنوز اوبونتو به صورت کامل زبانش فارسی نشده و این به این خاطره که ما در واقع هنوز زبان فارسی رو بارگیری نکردیم. اول از همه اجازه بدین بیایم توی بخش دیسپلیز و رزولوشن رو بذاریم روی 1920 در 1080 که بتونیم یه تجربه تمام صفحه داشته باشیم و بعدش میایم توی بخش سیستم و وارد بخش ریجنال لنگویج میشیم و اینجا وارد بخش Manage Installed Languages میشیم که حالا اگه وارد بشه ما ممنون میشیم. بله به این شکل فکر کنم 2 بار نه همون درست. الان اینجا میبینید که محیطش زبانش انگلیسیه و اینجا باید بیایم از این بخش فارسی رو انتخاب بکنیم. حالا من اگه بتونم پیداش بکنم بله اینجا فارسی رو ما میایم انتخاب میکنیم و اپلای رو میزنیم که نصب بشه. خب الان اگه مشکل تحریم نداشته باشیم برای ما زبان فارسی بارگیری میشه که مثل این که بله بارگیری شد و دم اوبونتو و شرکت پشتش کنویکال گرم که ایران رو تحریم نکرد. خب الان محیطمونم باید فارسی بشه انشالله. خب الان فکر میکنم که احتمالاً باید یه ریستارتی بکنیم تا تغییرات اعمال بشه چون الان اینجا دیگه همه چی فارسیه فکر میکنم. حالا اینجا هم انتخابش بکنیم و آها الان ما میایم خارج میشیم از این کاربرمون دیگه به ریستارت هم حالا نیازی نیست فکر میکنم و الان دیگه کاملا زبان این توزیع پارسی شده و میتونیم که میز کارش رو به زبان فارسی تجربه بکنیم و بله به این شکل تنظیمات ما هم همچنان اعمال شده میمونه و توزیعی رو به شکل تمام صفحه و نصب شده داریم و میتونیم حالا برنامه‌های پیش‌فرضی که داره رو ببینیم که برنامه‌های پیش‌فرض خیلی زیادی نداره. ما حالا لیبر آفیس و اینا رو هم میتونستیم نصب بکنیم که خب نصب نکردیم طبعا ولی میتونیم برای نمونه وارد ترمینالش بشیم که ترمینال فوق‌العاده خوبی داره به نظر من و اینجا میتونیم یه نوفچ بگیریم ببینیم که به صورت پیش‌فرض دستور نوفچ رو نصب داره یا خیر
بله جالبه که دستورات ترمینالش رو هم اومده و پارسی کرده و این واقعا فوق‌العاده است و نشون دهنده پشتیبانی فوق‌العاده‌اش از زبان فارسیه. خب حالا ما به هر حال میایم اینو با APT نصبش میکنیم به این شکل و گذرواژه‌مون رو هم میزنیم. خب نتونست پیدا بکنه نوفچ رو. ما سعی میکنیم که فست فچ رو که جدیدتره رو نصب بکنیم. خب خیلی جالبه که فست فچ رو هم نتونست پیدا کنه و من نمیدونم چرا. خب به هر حال الان ما با مشکل نصب مواجه هستیم. حالا من یه پینگی میگیرم مثلا از گوگل، ببینیم که بله اتصالمون با تارکده هم که برقرار هست. پس چرا این اینجوری میکنه من متوجه نمیشم که علتش چیه. حالا به هر حال اینجا مرورگری که داریم یعنی فایرفاکس رو میتونیم باز بکنیم و یه جستجویی دربارش انجام بدیم که این مشکل به چه علت پیش اومده. البته اجازه بدین که دوباره ترمینال رو ما باز بکنیم. با اجازهتون الان زبان دوباره انگلیسی شد. چجوریه؟ من ترمینال رو باز میکنم و اینجا بله زبان الان دوباره انگلیسی شده به طرز عجیبی و من متوجه نمیشم چرا. به هر حال حالا یه خورده با این مشکلاتش داره ما رو اذیت میکنه. ما الان زبان رو فارسی کردیم دیگه. اگه بیایم اینجا اینا زبان فارسیه و هیچ مشکلی هم نداریم، ولی همچنان محیط رو داریم به زبان انگلیسی ما میبینیم. اینجا فارسی هم انتخاب شده و واقعا من متوجه نمیشم که چرا انقدر این ما رو اذیت میکنه. به هر حال حالا الان احتمالا نوفچ رو دوباره بزنیم. نه اینجا همچنان فارسی مونده. ولی خب مثلا من میزنم sudo apt update که یه بروزرسانی بکنه، شاید مشکل برطرف بشه. خب الان ما میایم و دوباره سعی میکنیم که نوفچ رو نصب بکنیم به این شکل، ببینیم که بالاخره پیدا میکنه یا نه. بله الان نوفچ پیدا شد و ما میایم به این شکل نصبش میکنیم. خب الان ما نوفچ رو داریم و به راحتی میتونیم در واقع اجراش بکنیم. ولی خب یکی از بدیهای اوبونتو اینه که نسبتاً توزیع سنگینیه، ولی در عوض کار باهاش راحته و محیط گنومی هم که داره واقعا محیط زیبا و جمع و جور خوبیه به نظرم. و به این شکل حالا ما نوفچمون رو هم موفق شدیم نصب و اجرا بکنیم. اما مسئله‌ای که همچنان وجود داره اینه که ما زبان رو فارسی کردیم ولی همچنان محیط به زبان انگلیسی برگشته. فارسی شده بود ولی الان دوباره انگلیسی شده و من دلیل اینو واقعا نمیتونم متوجه بشم. حالا شاید یه ریستارت باید بکنیم. من یه ریستارت میکنم ببینیم که مشکل برطرف میشه یا نه. اگه بعد از ریستارت باز هم ما محیط رو به زبان انگلیسی ببینیم دیگه واقعا این رو میشه به عنوان یک نقطه ضعف در اوبونتو در نظر گرفت. خب مثل این که بالاخره ما محیط رو به صورت فارسی داریم. حالا وارد کاربرمون میشیم ببینیم که بازم مشکل پیش میاد یا نه. خب الان ما میایم وارد بخش تنظیمات میشیم. مثل این که دوباره محیط انگلیسی شد. واقعا خیلی عجیبه که چرا مرتبا زبان به انگلیسی تغییر پیدا میکنه. الان ما از بخش ریژنال لنگویج دوباره میایم بررسی میکنیم. اینجا زبان رو ما فارسی انتخاب کردیم و تو این بخش هم که ما فارسی رو نصب کردیم و انتخاب هم شده دیگه. الان زبانی که واسه بخش‌های مختلف در نظر گرفته شده فارسیه. حالا این بسته شد، ما دوباره بازش میکنیم ببینیم که به چه شکله. بله به همین شکل که میبینید اینجا ما الان فارسی رو داریم. حالا اعمال خودش شده بود، ما نیاز به اعمال اصولا نداشتیم، ولی به هر حال من اینجا دوباره گذرواژه رو میدم ببینیم که چی میشه. الان ما اعمال هم کردیم
ولی بازم هیچ اتفاقی در واقع نیفتاد و زبان مثل این که قرار نیست فارسی بشه و خب این واقعا خیلی عجیبه. دوستان زحمت کشیدن بخشای مختلف رو به فارسی ترجمه کردن، ولی از این فارسی که در واقع به شکل واقعا با کیفیتی وجود داره ما نمیتونیم استفاده بکنیم مثل این که. ولی حالا نمیدونم، ما اعمال سازی هم کرده بودیم. به هر حال من یه بار دیگه حالا ریستارت دیگه نمیخواد، یه لاگ اوت میکنیم و این دیگه آخرین شانسشه. اگه باز هم ما محیط رو به زبان انگلیسی ببینیم دیگه واقعا این رو میشه به عنوان یک مشکل برای اوبونتو در نظر گرفت و این خب واقعا خیلی روی تجربه کاربری اثر میذاره. ما یه زبان رو همه جوره تغییر دادیم ولی تغییر پیدا نکرده. الان توی این محیط که من میخوام وارد کاربر بشم زبان فارسیه، ولی وارد که میشه زبان میشه انگلیسی با اینکه ما فارسی رو انتخاب کردیم. خب این یه مشکل خیلی بزرگ توی اوبونتوه. بله ما الان همچنان زبان رو داریم انگلیسی میبینیم و خب این واقعا مشکل بزرگه. اوبونتو در کل توزیع پایدار و جمع و جوریه، ولی خب از مشکلاتش میشه به همین موردی که الان دیدیم اشاره کرد و اینکه توزیع سنگینی هم هست نسبتا. حالا سنگینیش اونقدر هم سنگین نیست به نسبت بقیه یه توزیع که سبکن یه مقدار سنگینی داره، ولی خب همچین مشکلی رو ما دیگه توی اوبونتو که این همه وقت داره توسعه پیدا میکنه نباید ببینیم. چون مسئله یه مسئله بدیهیه. من زبان سیستم رو میخوام به یک زبان دیگه که پشتیبانی میشه تغییر بدم. اینجا تغییر هم دادم ولی این تغییره اعمال نشده. خب این یه مشکل خیلی بزرگیه و واقعا از اوبونتو انتظار نمیرفت. به هر حال خوشحال میشم اگر شما هم نظرتون رو درباره این توضیح توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید. همچنین اگه به نظرتون نماوا از کیفیت مطلوبی برخوردار بود میتونید بپسندیدش و اگه دوست داشتید توی کانال هم میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.